ندای الله برای انسانیت. ندای اول، اولین نهی یا منع الله. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. ای مردم، پروردگاری خیش را بپرستید تا در امان باشید. آن پروردگاری که شما و کسانی پیش از شما را آفرید، آن که زمین را برای شما فرش ساخت و آسمان را سقف و از آسمان آب فرود آورد و به سبب آن برای روزی شما میوه ها را بیرون آورد. پس برای خدا دانسته همتایان مقرر مکنید. ارشادات آیت ها. اول، یکمین ندای الله بر انسانیت بر امر توحید و یکتاپرستی است. دوم، مهم بودن امر توحید در شریعت، چون اولین امر به آن شده است. سوم، اولین نهی یا منع الله از شرک در قرآن. چهارم، ذکر خطر شرک، زیرا شرک تمام عملهای انسان را باطل و از بین میبرد. پنجم، الله بزرگ در این ندا برای مستحق و شایسته بودن توحید عبادتش به توحید ربوبیت حجت گذاری می کند، زیرا خبر داده است که انسانیت را برای عبادت خود آفریده است. أينما كنا